درود بر همیهنان ارجمند، بینندگانی که در این لحظه ما رو دارید تماشا میکنید. در خدمت سه نفر از دوستان و هماندیشان هستم از سه تشکیلات و سازمان همسو، در این حال مستقل از جنبش رنسانس ایرانی که من خودم به اون مجموعه تعلق دارم. مجموعه ما که جبهه ایرانگرایان رو تشکیل میده، خواستیم اندکی پیش از هفته آبان و روز کوروش چند دقیقه یک برنامه مشترک کوچیک و جمع جوری رو با شما هممیهنان داشته باشیم که میتوانید در ایران هم جای ما رو خالی کنید و هم امید بیشتری رو بدمید در روح 80 میلیون ایرانی که در حقیقت پاسارگاد و هفته آبان رو یکی از سنگرهای بزرگ ماندن ایران و درست ماندن ملت ایران میدونن. در حال اگر ما دستمون کوتاست و از نظر جغرافیایی دسترسی به اونجا نداریم و نمیتونیم در کنار شما باشیم، بسیار بسیار سپاسگزار خواهیم بود که وقتی در پاسارگاد تنفس میکنید، وقتی که اونجا دست تو دست هم میدید و با هم سرودی رو میخونید و به همیهنتون لبخند میزنید، یک چند ثانیه هم یادی از دوستان و هماندیشان و همیهنان خودتون در برومرز داشته باشید، به ویژه مایی که الان بسیار بیش از هر موقع دیگری در با شما هستیم. دوستانی که در برنامه تو این چند دقیقه با هم خدمتون هستیم، جناب ناصر پل از سازمان برومرزی حزب پایرانیست، جناب بیژن مهر از جبهه ملی تشکیلات امریکا و جناب فؤاد پاشایی از حزب مشروطه ایران هستند و مجموع این سه سازمان و جنبش رنسانس ایرانی که من به نمایندگیش در حضورتون هستم، جبهه ایرانگرایان رو تشکیل میده که حدود 2 ماه گذشته در یک اجلاسی اعلام موجودیت کرد بر پایه فست مشترکی که شامل 3 بند بود، بسیار روشن و آشکار: یک پارچگی کشور، یگانگی ملت و رفع تبعیض در میان ایرانیان. چون محور جستاری که سخن میگیم روز کوروش و هفته آبانه، بیانیه‌ای که چند روز پیش 3-4 روز پیش از سوی جبهه ایرانگرایان، یعنی همین مجموعه 4 سازمانی بیرون آمده بود و من با اجازه دوستان برای شما میخونم و بیانیه کوتاهی است، بعد با دوستان درباره هفته آبان سخن و گفتگو خواهیم داشت. خب الان اینجا بیانیه به این صورت است که جبهه ایرانگرایان 7 آبان روز کوروش را گرامی داشته و آن را مناسبت بسیار شایسته‌ای برای بزرگداشت فرهنگ اصیل ایرانی و پاسداشت روح همبستگی ملی ایرانیان می داند. بزرگداشت کوروش نه تنها ارج‌گذاری به ابرمرد گیتی آرا و زندگی ساز است، بلکه یادآوری ارزش‌های تابناک فرهنگ آبادگر، دادورز و خردگر است. فرهنگی که در بستر ایران زمین کوروش و کوروش‌ها را پرورید تا با نگاهی پرمهر و روادار طرحی نو برای انسان آشفته حال و پریشان خاطر روزگار کهن درافکنند. کوروش و دیگر بزرگانی همچون زرتشت، داریوش، اردشیر بابکان و فردوسی بزرگ همگی برآمده از این فرهنگ درخشان هستند، همچنان که کارنامه آنان نیز در فراورده های تمدن ایرانی در درازای صده های گذشته اثر چشمگیری گذاشتند. آرامگاه این بزرگمرد نه مانند حرم های مذهبی دارای زری طلایی و مناره های بلند است و نه مانند کلیساها ناقوس و تندیس‌های قدسین را داراست، نه مانند امامزاده‌ها شفا می‌دهد و نه مانند صومعه‌ها گناهان را می‌بخشد. پاسارگاد جایگاهی است برای خود را از نو جستن و هویت مخدوش شده را بازیافتن. پاسارگاد میدان ساده ولی باشکوهی است برای چشم در چشم هممیهن دوختن و دست در دست هماندیش گذاردن. عرصه ایست برای خواندن سرودهای همبستگی و مهربانی. حیات خانه پدری است برای ایران را فریاد کردن. امیدواریم هر ساله گردهمایی 7 آبان در پاسارگاد با شکوه‌تر و پرجمعیت‌تر از سال پیش انجام گیرد.
پاینده ایران، جبهه ایرانگرایان، سازمان برون مرزی، حزب پایلونیست ایران، حزب مشروطه ایران، جبهه ملی ایران، تشکیلات امریکا و جنبش رنسانس یا نوزایی ایرانی. من از جناب ناصر پول میخواستم که آغاز بکنم. یک موج بزرگی از گرایش به کوروش و کوروش دوستی و سپاسگزاری و ارج‌گذاری به کوروش سالهاست که در ایران آغاز شده و الان تقریبا به یک اوجی، به یک فرازی رسیده. ما یه همچین قدردانی و همچنین ارج‌گذاری رو در میان ایرانیان به این شدت و با این شور و حال ندیده بودیم، که البته خیلی هم به حقه. چرا جناب پول؟ مگه کوروش کیست؟ جناب پول صداتون بسته است، عذر میخوام. ببخشید من صدا رو بسته بودم که پارازیتی نباشه، ولی سپاسگزارم از پرسش شما و از صحبت شما. عرض کنم از بعد از انقلاب اسلامی یکی از چیزهایی که مورد حمله قرار گرفت هویت ملی ما ایرانیان بود. این نظام که خودش رو وابسته به ایران نمیدونست، تلاش بسیاری در سلب هویت ملی ما کرد که هویت اسلامی خودشون رو یا مطلوب خودشون رو جایگزین اون بکنه. و طبیعی است که مردم در برابر اون عکس العمل نشون بدن و این واکنشش رو ما در بزرگداشت کوروش به خوبی میتونیم در عرض این چند سال ببینیم. بزرگداشت کوروش چه در زمان جمهوری اسلامی، چه پیش از اون و چه در هر زمانی، کاری بسیار بجا و شایسته است. کوروش یکی از مردان بزرگ تاریخ نه تنها ایران بلکه تاریخ جهانه. برای ما ایرانی ها کوروش پس از زرتشت و پس از اون فردوسی بزرگ از سه شخصیتی بودند که بیشترین تأثیر رو در تاریخ و فرهنگ ایران داشتن. کوروش یک شخصیت تاریخ ساز، فرهنگ ساز و سرنوشت ساز برای ملت ایران بوده. بنابراین این حق شناسی از کوروش و این تجلیل با شکوهی که مردم به هر صورتی که بتونن از اون دارن انجام میدن کاملا به جا و شایسته است و حق این بزرگبد هست به باور من. و از همه هممیهنان ما که این سعادت رو دارن که در روز هفتم آبان در پاسارگاد جمع بشن و این روز رو با شکوه بیشتر جشن بگیرن، ما خواهش میکنیم که یاد ما رو هم اونجا زنده بکنن، چون دل ما با اون هست. سپاس. سپاسگزارم جناب پول. آقای بیژن مهر، آقای پول یک نکته جالبی گفتن، گرایش به کوروش گرایش به بنیاد و هویت ملی است. روش کوروش چی بوده؟ چگونه است که کوروش الان سمبل ایرانیت میشه در میان ایرانیان؟ کوروش های نژاد تکیگاه انسانیته. با تکیه زدن بر اندیشه های او بود که جهان شکل نوعی گرفت و اندیشه های او بود که انسانیت رو معرفی کرد به جوامع بشری، و با تکیه بر اندیشه های اوست که امید به طلوع مهر در ما زنده میشه. هر چقدر که اندیشه های کوروش پراکنده و گسترش پیدا بکنه، عمر ظلم و ستم در کشور ما کوتاهه. دقیقا همون چیزی است که فردوسی بزرگ بیت اول شاهنامه رو بهش اشاره کرده، چو ضحاک شد بر جهان شهریار، بر او انجمن سالیان شد هزار. پراکنده شد کام دیوانگان، نهان گشت آیین فرزانگان. و الان این دقیقا برعکس اونه. الان ضحاک بر ایران شهریاره و آیین فرزانگان نهان شده و کام دیوانگان داره گسترش پیدا میکنه. اما پادزهر
ظلم و ستم اندیشه های کوروشه که با تکیه بر اونها میشه راهی برای بازگشت به هویت خودمون پیدا کنیم و همونجوری که در همین بیانیه هم اومده اون محلیه که بدون اینکه تبلیغاتی بشه، بدون اینکه حکومتی دورش باشه، بدون اینکه کارزاری شکل گرفته باشه، پاسارگاد میبینیم که در 15 سال گذشته هر سال بهتر و باشکوه‌تر شده و این مراسم رو امیدواریم که امسال هم باشکوه‌تر از سال گذشته برگزار بشه و ما بتونیم هویت خودمون رو در اون پیدا کنیم و توجه نداشته باشیم به کسانی که میخوان پاسارگاد رو به اسم خودشون بزنن سرکشو یا اینکه بهره برداریایی که فکر میکنن باید از اون بشه انجام بشه. نه، اینا واقعا مسائلی هستش که بدور از شأن کوروشه، بدور از شأن روز کوروشه و امیدواریم که اون روز با صلابت و با یک پیام انسان دوستانه و بدون خط‌کشی و جناح بندی و اینها برگزار بشه. سپاسگزارم جناب مهر. خیلی جالبه که همین که کوروش چه کرد الان داشتیم محور صحبت بود، من میدیدم که حالا کوروش و کوروش ها، با کوروش هایی که در تاریخمون داریم، کوروش، زرتوش، فردوسی، دیگر بزرگان، داریوش، اردشیر بابکان، شاپور، این مجموعه خیام، خیلی از بزرگان، وقتی نگاه میکنیم دست کم چیزی که خیلی آشکاره و خیلی خیلی هویداست این است که باعث میشه که جبهه ملی، حزب مشروطه، رنسانس ایرانی، پانیرانیستا در کنار هم فصل مشترکی پیدا میکنن که کنار هم تشکیل یک جبهه بزرگتری رو بدن. این دیگه آشکارترین اثر مثبتی است که میتوانن یک چهره تاریخی و آن چیزی رو که آبش خور این چهره تاریخی است که هویت و فرهنگ ایرانی است برای ما به همراه داشته باشه. جناب پاشایی، شما شاید جز معدود آدم هایی باشین که سال هاست رویدادهای درون ایران رو بسیار از دقیق و از نزدیک رصد میکنین و با خیلی از فعالان فرهنگی و کنشگران اجتماعی در ایران در ارتباط بودین، چه صاحب گذشته چه اکنون. این موج رفتن به پاسارگاد و کلن چنگ زدن و آویخته شدن به نمادهای ایرانی، به بنیاد هویت ایرانی، این جریان با توجه به اینکه سالهاست شما الان مسائل سیاسی رو هم در ایران دارید نگاه میکنید، آیا یک واکنش ملت ایران برای پناه بردن به یک اصل و بنیادیست که در قبال اسلامگرایی که 38 سال پیش ایرانی ها رو به این کوره راه انداخت بتواند به عنوان ایرانگرایی عمل بکنه و در حقیقت شاید مردم این رو پسندیدن و فکر میکنن با این قدرت میتوانن به گونه دیگر اوضاع رو رقم بزنن. شما تو این سالهایی که رصد کردین آیا این موج و این روند رو دیدین؟ ابتدا در حقیقت هر من سلام میکنم به همه بینندگان در سراسر جهان، به خصوص دوستانمون در ایران. 38 سال پیش موج اسلام و موج به حساب انقلاب اسلامی که کشور رو فرا گرفت، متاسفانه یا خوشبختانه نتونست آنچه را که مردم ایران از نظر روحی و روانی و جهانی به اون احتیاج داشتن به اونا بده. نسل تازه ایران، نسل جوان ایران که از این انقلاب زده شده به عقیده من و از این انقلاب جز سرشکستگی، جز تحقیر، جز حقارت، جز بیکاری، جز طریقت بی سرگردانی و بی آیندگی چیزی نداره، نگاه میکنیم این آقا در تاریخ خودش آنچنان انباری از اندیشه های سالم، از اندیشه های سازنده، از اندیشه های خلاق وجود داره. اونها رو پدران اونها رو رها کردن و ولی امروز این جوان‌ها برگشتن و به همون نگاه میکنن. طبیعی است که برای همه ماها اون زیلند معروف کوروش که به حساب در دست به حساب نوشته شده است، در بابل در مورد آزادی مذاهب صحبت میکنه، برای همه شناخته شده است، چه ایرانی چه خارجی چه در سطح جهان. ولی ما فراموش نکنیم این چرا که کوروش در اون زیلند میگه اندیشه‌های خودش به تنهایی نیست، اندیشه های جامعه ایست که این نمایندگی میکنه اون جامعه رو. یعنی ما در اونجا به راحتی میتونیم متوجه بشیم اگر این باور به آزادی مذهب در خود جامعه ایران در اون روز وجود نداشت، کوروش نمیتونست در کشور خودش مذاهب رو سرکوب کنه
مثلا مذاهب دیگر رو مثل جمهوری اسلامی بود مثلا در هم بکوبه مسائلشون خوب شده بعد پاشه بده کشور دیگری اونجا بگه مذاهب آزاده. آنچه که کوروش در بابل ارام کرد زندگی بود که مردم در ایران سالیان سال داشتند، آزادی بود که مردم در اون زمانی که اصولا شمشیر فقط حکم میکرد بر سرنوشت انسانها، اون زندگی بود که مردم ایران در آزادگی به سر می‌بردن و همون بود نمونهش اون چیزی بود که در اون سیرند کوروش برای بابلیان به حساب حقیقت گفته میشه. من فکر می‌کنم جوانان ایران بود با خوندن این مطالب، با آگاه شدن بیشتر از این مطالب، با کندوکاو در این تاریخ ایران دلشون میخواد به اون چیزی برگردن که ما 2500 سال پیش داشتیم. همین مثال معروف است که میگن اصولا مردم نگاه میکنن به آینده و متاسفانه ما امروز مجبوریم نگاه کنیم به گذشته خودمون، آنچه که داشتیم و ازمون گرفته شده و دلمون میخواد برگردیم به اون و اون رو برای خودمون یک نمونه و سمبولی بکنیم برای به حساب سرافرازی و سرافرازی بیشتر خودمون و کشورمون. و اون چیزی که برقیده من مردم و جوانان ایرانی رو امروز تشویق میکنه که با اون عشق و اون محلی برن که نماینده این سخنها، کسی که نماینده مردم بوده در گفتن این سخنها اونجا به حساب آرامگاهشه، محلیست که به حساب در اونجا به حساب برش تخلیص برو آرامگاه و میرن اونجا مردم ایران و جوانان ایران که احترام بدارن به اون اندیشه و احترام بدارن به اون فکر و طلب کنن اون چیزی که امروز ندارن و یک امید داشتن در حقیقت. خیلی سپاسگزارم آقای پاشایی. صحبتی که کردید من یاد اون پرسش مهمی میندازه که برخی از کارشناسان تاریخ مطرح میکنن که آیا شرایط روزگاره که یک چهره تاریخی رو میسازه یا یک چهره میآید و خودش تاریخ ساز میشه. فکر کنم در متن صحبت شما پاسخی برای این نهفته و پاسخ این است که شرایط جغرافیایی، فرهنگی، جهانبینی ایرانی، اندیشه ایرانی، نظام ارزشی ایران میاد و فرزندی رو مثل کوروش در خودش پرورش میده، یعنی این چکیده و جانمایه فرهنگ ایرانه، میاد در وجود یه رهبری تجلی پیدا میکنه و اون رهبر میشود به عنوان یک نفر تاریخ سازی که عملا خودش برآمده از آن چیزیست که پشتوانه چند هزاره پشتش بوده و حالا کوروش یکیست و دیگرانی که ما به عنوان ستونهای فرهنگ و هویت ایرانی میشناسیم. من خیلی الان تو 3-4 سال اخیر این حس رو دارم دوستان که ما یه موقعی تو دوره کتابای تاریخی میخوندیم گفتم فلان رجل تاریخی روسوفیل بود، یعنی طرفدار روسیه بود، اون یکی انگلوفیل بود طرفدار انگلستان بود، یکی جرمنوفیل بود طرفدار آلمان بود و همه اینا به نوعی ایران دوست بودن ولی برای اینکه به اهداف سیاسیشون درون ایران برسن به دنبال یکی از این قبلگاه‌ها در اروپا بودن. حالا بعدها امریکا هم اضافه شد و خب طبیعتاً روسیه هم اضافه شد، چین هم دیگه اضافه شد، برخی از برادران چپول ما حتی به آلبانی و به کوبا هم عرض کنم خدمتتون نظر قبلگاه داشتن. ولی اصل قضیه این است که امروز به نظر میاد یک حساسیتی خیلی خوب به وجود آمده، یعنی جوان، البته نه همه جوان ها، ولی جوانانی که به هر حال سرشون تو حساب و اهل کتابن و اهل فنن، نه قبلگاهشون رو دیگه مدینه و نجف و عرض کنم خدمتتون کاظمین و کربلا میبینن، نه قبلگاه رو در لندن و واشنگتن یا مسکو و پکن میجوین، بلکه الان میکوشن از افق تیسفون، از افق توس ایران رو نظاره‌گر باشن، میخوان بر بلندای دماوند بیستن و ایران شهر رو ببینن و ببینن چه درمانی رو میتونن برای درد بزرگ مام میهنشون بیابن. و این گونه تغییر نگاه دادن از نگاه به بیرون به نگاه به درون و اینکه از داشته های تاریخی خودمون و در حقیقت کوله بار فرهنگی خودمون چه باری میتونیم بگیریم که امروز روز به درد ما بخوره، فکر میکنم نقطه درخشان این نقطه عطفه که ما داریم تو این سالها درش سیر میکنیم. خیلی سپاسگزارم از هر سه دوست ارجمند و بزرگواری که همراهی کردن. دقیقا مدت کمی مونده به هفته آبان، خواستیم که به بچه ها درون ایران بگیم که بسیار مفتخریم که شما صدها کیلومتر رو طی میکنید، بعضی بیش از 1000 کیلومتر که برید در وسط بیابان، در وسط دشت، جایی که نه هتل هست، نه رستوران، نه آبخوری، نه یک عرض کنم خدمتتون امکانات ساده رفاهی، برای اینکه ایرانی بودن خودتون رو فریاد کنید، برای اینکه هم میهن خودتون رو
بهش روحیه بدید و در حقیقت پاسارگاد رو یک سنگرید میدونید به عنوان خاکریز بزرگی که میتونه تو این روزهای سخت و بلا و سقوط و زوال اخلاق و اندیشه و عرض کنم خدمتون خیلی مسائل دیگری که برای ما حیاتیست بتوانه سنگر ملت ایران باشه، همچنان که تخت جمشید میتونه باشه، قلعه بابک میتونه باشه، آرامگاه فردوسی میتونه باشه و خیلی جاهای دیگری که امیدواریم در طول سال برای اونجا هم برنامه‌ای داشته باشیم. اگر که سروران صحبت خاصی ندارن میتونیم که برنامه رو ببندیم، از همیهنان خداحافظی کنیم به امید هفته آبان بسیار پرشکوه. بفرمایید، خواهش می‌کنم. من یه صحبت کوتاهی می‌خواستم بکنم در مورد این شرایط اجتماعی که این شخصیت‌ها رو به وجود میاره. فرمایش شما کاملا درسته، اما در این حال هم نقش این شخصیت رو در جامعه نمیشه نادیده گرفت یا کم گرفت، کما اینکه اگر هر کسی دیگه به جای کوروش بزرگ در اون حکومت رو به دست گرفته بود، به احتمال زیاد کارهایی رو که کوروش کرد و افتخاراتی رو که پدید آورد ممکن بود نیاره. همچنین در مورد فردوسی، همچنین در مورد دیگران. دلیلی که من این نکته رو میخوام مشخصا عرض بکنم، شرایط اجتماعی ایران نبود که این فاجعه خمینی رو به وجود آورد و ما رو به اینجا کشوند، بلکه این شخصیت خود ایشون بود که منحرف کرد و از مسیر طبیعی جامعه منحرف کرد ارزش‌های جامعه رو، که ما به جایی رسیدیم که الان هر کسی کو دور ماند از اصل خیش باز جوید روزگار وصل خیش. همه ما داریم به اصل خودمون میخواییم برگردیم و هویت ملی خودمون رو بهش احترام بگذاریم و حضور بداریم. سپاس. بسیار سپاسگزارم. دوستان خیلی ممنون از همراهیتون. به امید هفته آبان بسیار پرشکوه و پرهیجان مثل سال گذشته. خیلی ممنونم. بدرود. سپاس از شما.